آیا تا به حال به این فکر کردین که یه جامعه بدون حکومت قراره چجوری به نظر برسه؟ شاید فکر کنید که چنین جامعه‌ای به هرج و مرج و بی‌نظمی منجر بشه. اما این دقیقاً همون تصویریه که با آنارشیسم پیدا می‌کنه. برید با همدیگه به بررسی این مکتب فکری جذاب و پیچیده بپردازیم و ببینیم چجوری کار می‌کنه. آنارشیسم به طور ساده نظریه‌ای که به وجود هیچ گونه حکومت یا ساختار قدرتی اعتقاد نداره و به این باور داره که انسان‌ها میتونن بدون نیاز به قوانین سخت گیرانه و دولت‌های مرکزی به خوبی با هم دیگه زندگی بکنن. اما این به معنی هرج و مرجه. بذارید براتون یه مثال ساده بزنم. تصور بکنید شما و چند نفر از دوستاتون تصمیم میگیرید که بدون هیچ قانون و رئیس گروهی بازی کنید. به جای اینکه یه نفر تصمیمات رو بگیره، شما همه با هم به توافق میرسید و تصمیمات رو به صورت گروهی میسازید. توی این وضعیت ممکنه که همدیگه انتقاد بکنید، اما برای رسیدن به توافق باید با همدیگه همکاری بکنید. این دقیقاً همون چیزی که آنارشیستا به دنبال اونن. جامعه‌ای که بر اثر همکاری، توافق و احترام متقابل ساخته شده. حالا شاید بپرسید که بدون حکومت چجوری میتونیم ما مشکلات اجتماعی و اقتصادی رو حل کنیم؟ یکی از مفاهیم کلیدی آنارشیسم همکاری داوطلبانه است. به این معنا که مردم با همدیگه توافق میکنن که نیازهای همدیگه رو برطرف بکنن و برای رسیدن به اهداف مشترک همکاری بکنن. این دقیقاً همون چیزی که در بسیاری از گروه‌های اجتماعی کوچیک از جمله برخی از جوامع بومی و گروهی فعال توی زمینه‌های مختلف مشاهده میشه. این جوامع معمولا بر اساس اصول و عدالت و همکاری عمل میکنن و به همین دلیل میتونن به شکل‌های مختلفی از خودمختاری و همبستگی دست پیدا کنن. اما خب آنارشیسم فقط یه نوع نداره. در واقع انواع مختلفی از آنارشیسم وجود داره که هر کدومشون به جنبه‌های مختلفی از جامعه توجه میکنن. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو آنارشیسم به صورت کامل، ازتون میخوام لطفاً ویدیو رو لایک بکنید، کانال رو سابسکرایب بکنید برای موضوعات بیشتر و برامون نظراتتون رو کامنت کنید. کامنت ها راجع به ویدیوهای آینده و ویدیوهای قبلی میتونه به ما توی مسیرمون کمک بکنه. مرسی که هستید. بریم سراغ ادامه. برای مثال آنارشیسم کمونیستی معتقده که منابع باید به صورت برابری با همدیگه تقسیم بشن و هیچ مالکیتی وجود نداشته باشه. از طرف دیگه آنارشیسم فردگرایانه به اهمیت آزادی فردی و مالکیت خصوصی تاکید داره. حالا ممکنه که این سوال براتون پیش بیاد که چرا آنارشیسم در عمل موفق نبوده. یکی از دلایلش چالش‌های عملی ایجاد یک جامعه بدون ساختار قدرت مرکزی بود. ایجاد حفظ و نظم و امنیت در چنین جامعه‌ای ممکنه به دلیل فقدان قوانین و نظارت دشوار باشه. اما این موضوع به این معنا نیستش که آنارشیسم بی‌ارزشه، بلکه مطالعات اون تجربیات مختلفی ازش تونستن به دست بیارن و به ما تونست کمک بکنه تا بفهمیم که چجوری میتونیم جامعه عادلانه تر و همکارانه تر بسازیم. باید داشته باشیم که آنارشیسم به ما یادآوری میکنه که همیشه میتونیم به جای تکیه صرف به ساختار قدرت رسمی، راههایی برای همکاری و همبستگی پیدا کنیم. شاید نتونیم به طور کامل به جامعه بدون حکومت دست پیدا کنیم، اما میتونیم از اصول آنارشیستی برای بهبود روابط و ساختارهای اجتماعی موجود استفاده بکنیم. بیایم به چند تا جنبه کلیدی دیگه آنارشیسم بپردازیم که به روشن‌تر شدن این مفهوم کمک میکنه. یکی از مباحث مهم توی آنارشیسم سازمان‌های غیررسمی هستند. آنارشیست‌ها معتقدند که جامعه میتونه بدون نیاز به ساختارهای دولتی و رسمی یا استفاده از گروه‌های داوطلبانه و سازمان‌های محلی عمل پیدا کنه. به عنوان مثال در بسیاری از پروژه‌های اجتماعی مانند گروه‌های محلی که به طور امور خیریه یا حمایت از حقوق بشر مشغولن، شاهد این نوع سازماندهی هستیم. این گروه‌ها معمولاً بدون نیاز به دستور دولتی و به صورت خودجوش عمل می‌کنند و به نظر میرسه که میتونن به طور موثری به اهداف خودشون دست پیدا کنن. حالا موضوع دیگه اقتصاد خودگردانه. اقتصاد میتونه بدون نیاز مالکیت خصوصی و با همکاری و اشتراک منابع عمل کنه. در واقع میشه همون همکاری‌های تولیدی که دارن اتفاق میافتن. به این معنی که منابع و تولیدات بین اعضای جامعه به صورت عادلانه تقسیم میشن و تصمیم گیری ها به صورت جمعی انجام میشه. این مدل ها به ما نشون میدن که این مورد امکان پذیره که جامعه به طور عادلانه تری سازماندهی بشه و بهره برداری از منابع به صورت مشترک صورت بگیره. یکی دیگه از جنبه‌های مهم آنارشیسم آموزش و پرورش آزاده. آنارشیست‌ها معتقدن که آموزش باید به طور آزاد و بدون فشارهای دولتی انجام بشه و هدف از اون هم پرورش خلاقیت و تفکر انتقادی توی افراده. در مدل‌های آموزشی آنارشیستی تمرکز بر یادگیری مبتنی بر علاقه و مشارکت فعاله. به جای رویکردهایی که رسمی و مبنی بر امتحاناتن و این رویکردها میتونن به پرورش نسل جدیدی از افراد و تفکر مستقل و خلاق کمک کنن.
حالا شاید از خودتون بپرسیم که چالش‌هایی که ممکنه در مسیر اجرای ایده‌های آنارشیستی وجود داشته باشه چیه؟ یکی از مهمترینش مدیریت بحران‌ها و اختلافات بدون داشتن یک نهاد مرکزی. بدون داشتن یک سیستم قضاوت یا قانونگذاری رسمی ممکنه توی مواجهه با مشکلات بزرگتری مثل بلایای طبیعی یا بحران‌های اقتصادی جامعه با مشکلات دشواری روبرو بشه. اما خب این معنی بیفایده بودن آنارشیسم هم نیست، بلکه این چالش‌ها به ما یادآوری می‌کنن که حتی توی چارچوب‌های غیر رسمی هم نیاز به برنامه‌ریزی و هماهنگی و مشارکت مؤثر وجود داره. همچنین میتونیم از ایده‌های آنارشیستی برای بهبود جنبه‌های مختلف جامعه هم استفاده کنیم، بدون که لزوما به دنبال حذف کامل ساختارهای دولتی باشیم. یکی از جنبه‌های جالب آنارشیسم فلسفه خودمدیریتیه. این فلسفه به افراد و جامعه قدرت رو میده که خودشون تصمیم مربوط به زندگی کار و خودشون رو بگیرن، بدون نیاز به نظارت و کنترل خارجی. به عنوان مثال تو برخی از پروژه‌های اجتماعی و اقتصادی مثل کوآپ‌ها یا همون همکاری جمعی تصمیمات به صورت جمعی گرفته میشه و هر عضوی سهمی در فرآیند تصمیم گیری داره. این سیستم به افراد این امکان رو میده که در جهت تحقق اهداف مشترک و بهبود شرایط زندگی خودشون با هم دیگه همکاری بکنن. موضوع دیگه‌ای که به طور خاص توی آنارشیسم بررسی میشه عدالت اجتماعیه. آنارشیست‌ها معتقدن که باید تلاش کرد تا تبعیضات و نابرابری‌های توی جامعه را از بین برد و همه افراد به صورت برابر از فرصت‌ها و منابع بهره مند بشن. این به معنای ترویج سیاست‌هایی که حقوق بشر رو محترم میشمره و از همه افراد در برابر ظلم و بی‌عدالتی محافظت میکنه. به عنوان مثال جنبش‌های اجتماعی که به دنبال حقوق برابری جنسیتی یا حقوق اقلیت‌ها هستن میتونن از اصول آنارشیسمی برای ترویج عدالت و برابری استفاده بکنن. یکی از چالش‌های بزرگ توی اجرای ایده‌های آنارشیسمی حفظ امنیت و نظم. در جامعه‌ای که بدون حکومت مرکزی ممکنه نگرانی‌هایی رو در مورد امنیت و نظم براشون به وجود بیاد. معمولاً به دنبال ایجاد سیستم‌های غیر رسمی برای حل اختلافات و مدیریت میشن. اینا شامل نهادهای محلی، شوراهای محلی و سیستم‌های قضاوتی غیر رسمی هستند که به تصمیم‌گیری و حل مشکلات کمک می‌کنن. با این وجود لازم به ذکره که آنارشیسم به معنی کامل از بین بردن تمامی قوانین و ساختار اجتماعی نیست، بلکه هدف از اون ایجاد یک جامعه‌ایه که توی اون افراد بتونن به صورت آزاد و برابر زندگی بکنن و از سیستم‌هایی که به کنترل و سرکوب منجر میشن پرهیز کنن. توی دنیای معاصر ایده‌های آنارشیستی میتونن به ما کمک بکنن تا بررسی و تحلیل‌های ساختارهای اجتماعی و اقتصادی فعلی بپردازیم و راههایی رو برای بهبود و عدالت اجتماعی پیدا کنیم. با بررسی چگونگی تعامل جوامع بدون حکومت و مطالعه مدل‌های مختلف خودمدیریتی ما میتونیم به درک بهتری از امکان‌های موجود برای رسیدن به دنیای بهتر تلاش بکنیم. در نهایت آنارشیسم به ما یادآوری میکنه که همیشه میتونیم دنبال راههایی برای افزایش همکاری، احترام و عدالت توی جامعه باشیم و از ساختارهای قدرت که به سرکوب و نابرابری منجر میشن دوری کنیم. با توجه به اصول آنارشیستی میتونیم به ایجاد جوامع بیشتری که به احترام و همبستگی احترام میذارن توجه بکنیم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و برامون کامنت بذارید و بگید دوست دارید چه دیدگاه فلسفی یا چه فیلسوفی رو با هم دیگه بررسی بکنیم. این نظراتتون کمک میکنه تا محتوای ما هر روز بهتر و بهتر بشه. اگر هم نقد و پیشنهادی داشتید حتما برامون بنویسید، همشو تک به تک میخونم. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.